شب 12 نوامبر سال 2014 دستگاه آژانس کیهانی اروپا با نام رزتا در سطح شهاب یا ستاره دنباله‌دار چوریوموف گراسیمنکو فرود آمد. این عملیات را مرکز آژانس کیهانی اروپا از مسافه بیشتر از 500 میلیون کیلومتر از زمین اداره می‌کرد. همان لحظه که رزتا به سطح شهاب فرود آمد، آژانس کیهانی اروپا اعلام کرد که این شهاب را سویتلانا گراسیمنکو، کارمند پژوهشگاه استروفیزیکای فرهنگستان علوم تاجیکستان کشف کرده است. خانم گراسیمنکو از سال 1973 تا حال در شهر دوشنبه در این مرکز علمی کار می‌کند. ما ماه سپتامبر سال 1969 به پژوهشگاه استروفیزیک الماتا به سفر علمی رفتیم تا ستاره‌های دنباله‌دار را یا شهاب‌ها را نظارت کنیم. من از یک تلسکوپ 50 سانتی متری یک چند شهاب از جمله همه شهاب را شب 11 به 12 سپتامبر مشاهده کردم. در برابر ستاره‌های دیگر جرم دیده می‌شد که تا آن وقت در علم نجوم شناسی نامعلوم بود. ما معلومات‌های ضروری جایگیرشوی آن را در کائنات گرفتیم و به بیروی بین‌المللی کیهان‌آوردی فرستادیم. از آنجا 23 اکتبر سال 1969 به ما جواب فرستادند که این شهاب واقعا نو است و در علم ستاره شناسی ثبت نشده است. به این ستاره یا شهاب شناسنامه دادند و چوریوموف گراسیمنکو نام گذاشتند. البته ما آن وقت از این دستاورد و کشفیات افتخار داشتیم. سپس تا سال 2003 در این باره کسی چیزی نمی گفت، ولی در سال 2003 به ما خبر دادند که به ستاره دنباله‌دار ما یک دستگاه تحقیقات می‌فرستانند و آن وقت گفته بودند که این دستگاه رزتا نام خواهد داشت. سال 2004 این دستگاه را به فضای کیهانی پرتاب کردند. من و چوریوموف را به مراسم پرتاب دعوت کرده بودند. پرواز رزتا 10 سال دوام کرد. در 100 کیلومتری ستاره دنباله‌دار مدل فیله از دستگاه رزتا جدا شد و شب 12 نوامبر در سطح ستاره نشست و اولین معلومات را از آنجا به رزتا فرستاد و از رزتا این معلومات به سیاره زمین فرستاده میشد. من با دانشمندان دیگر در مرکز نظارت کیهانی در کیلن همه این روند را مشاهده می‌کردم. من تا 15 نوامبر 3 روز در این مرکز جریانات را مشاهده کردم. ارزو عبدالرزاقوف کارگردان تاجیک در سال 2014 اساساً در بیشکک پایتخت قرقیزستان کار کرد. وی در اولی سال در بیشکک نمایشنامه پلاخا یا قیامت را بر اثر چینگیز ایتماتوف و سپس نمایشنامه دون ژوان را بر اثر همنام ژان باتیست مولیر روی صحنه آورد. این نمایشنامه ها از کامیابی های سالهای اخیر تئاتر قرقیزستان اعتراف شدند. با نظرداشت این کامیابی ها 27 مارس سال 2014 برزو عبدالرزاقوف کارگردان بهترین چند سال اخیر قرقیزستان اعلان شد و جایزه بهترین کارگردان را گرفت. فستیوال بانفوز در قزاقستان گذشت در شهر تراس که آنجا هم اثری من بود و هم کارگردانش من بودم. راهی دور به مکه اون شاه جایزه گرفت، یعنی 4 جایزه گرفت. شاه جایزه گرفت، برای انسامبل بهترین گرفت، برای نقش بهترین مردانه گرفت و برای بهترین نقش زنانه. یعنی که من فکر میکنم سال از جهت ایجادی خیلی سال خوب بود و از جهت شناسایی هم دوستای نو پیدا کردم، تئاترهای نو دیدم، چندین مرتبه در خارجه هم بودم و شکر خدا. خب من چی میخواستم؟ من میخواستم که اون نمایش‌هایی که در نقشه دارم، البته بیرون از تاجیکستان هست همشون، پلانی کاری من 2015 و 2016 پر انیقان تقریبا و میخواستم که البته برای خودم چیزهای نو کشف کنم، برای که هم گوگل پیش ایستاده است، هم اثرهای کلاسیکی، هم شکسپیر در پیش است. خب خداوند الهام بخشد، خداوند نیرو دهد، خداوند قوت دهد که یک چیز داده توانی
یک چیز گرفته توانی. سال جاری ستاره نوی دیگر با یک فیلم کوتاه متره خود در جشنواره بین المللی ژنو درخشید. نگین سیف‌الله بعد از تکمیل فیلم نام من چیست 20 اکتبر در جشنواره کینوی ژنو برای این فیلم بهترین کارگردانی سال 2014 اعلان شد. من ба бинандагон таби болида таманно дорам, чунки таби болида ба рафтору амалкардҳои мо таъсир мегузорад ва фазои атрофи моро месозад. аз ин рӯ ба онҳо пешниҳод дорам бештар биханданд, бо касе ҷанҷол накунанд ва тавре зиндагӣ кунанд, ки аз худ розӣ бошанд. انوشیروان نظرزاده چهره تازه و نامی نو در جهان ورزش است که اکنون در سطح بین المللی صدا می دهد. در دوام 3 سال اخیر وی در وزن خودش در هر مسابقه که شرکت داشت صحنه را به کسی نداده است. کامیابی اخیر وی در مسابقات قهرمانی جهان در نوع سامبو در شهر لیماسول کیپر ثبت شد. وی در وزن خودش همه رقیبان را مغلوب کرد و صاحب عنوان قهرمانی جهان گردید. انوشیروان 15 ساله است و در وزن 46 کیلوگرم هم قهرمانی جهان و هم قهرمانی اروپا است. قهرمانی جهان 6 دکبر سال 2014 در اولین مسابقات قهرمانی جهان اوید به سامبو میان نورستان در شهر لیماسول کیپر اشتراک نموده در وزن 46 کیلو مقام اول را به دست آوردم. حریف من در فینال از اوکراین دمیتری استیوانوفسکی بود. با این ترتیب برنده مدال‌های طلایی مسابقه‌های قهرمانی اروپا و جهان شدم و در رشته جودو باشد قهرمانی روسیه می باشم. انوشیروان میگوید که در سال 2015 وزنش تغییر میکند و در وزن 50 کیلوگرم در مسابقه ها شرکت خواهد کرد. برای راه یافتن به مسابقه های قهرمانی اروپا و جهان اول وی باید در این وزن عنوان قهرمانی روسیه را به دست دارد. سال جاری از 7 تا 23 فوریه در سوچی بازی‌های 22 زمستانه المپی برگزار شد. با پیشنهاد فدراسیون بین المللی صلیب سرخ و هلال احمر، کمیته بین المللی المپی دوران محمدیف در دور نهایی استافته مشعل المپی در برابر ورزشکاران نامی جهان و شخصیت‌های شناخته مشعل المپی را برداشت و بر رسانه‌ها اظهار داشت که وی تاجیک است و از تاجیک بودنش افتخار دارد. فکر می‌کنم که هم برای تشکیلات ما هم برای شخصا خودم همچون شهروند جمهوری تاجیکستان این یک نشانه صلح، آسایشی و وحدت در جهان می باشد. ختم کننده دانشگاه دولتی طبی تاجیکستان بوده. از سال 1992 تا سال 1996 در خود دانشگاه همچون معلم شعبه فعالیت کردم و از سال 1996 تا 2005 در وظیفه معاون رئیس هلال احمر تاجیکستان فعالیت کردم و بعد با کار بین خلقی گذشته در مملکت‌های افریقا و در آسیای میانه فعالیت کردم.